تو این ویدیو بچه ما قراره کانکشنمون رو ببینیم به سیکوال سرور، ببینیم چجوری میتونیم وصل بشیم به سیکوال سرور از بخش پاور کوئری ادیتور و بتونیم اطلاعات رو فراخوانی بکنیم برای اعمال ETL روی داده هامون. بریم با همدیگه این مورد رو توی پاور بی با همدیگه ببینیم. من امیر هنرمندم. تو این ویدیو قراره مسیر ارتباط و فراخوانی اطلاعات از سیکوال سرور با هم دیگه ببینیم. بچه من سیکوال سرورم روی لوکال ماشینه، شاید شما تو سازمانتون، شرکتتون، سرورتون خارج از سازمانتون باشه. خب بخش بچه آیتی بهتون آی پی میدن 192.168 مثلا 14.200 با پورت 40 850 یا 85-200 یا هر پورت دیگه ای که وجود داره که بچه آیتی بهتون میدن. برای ارتباط به سیکوال خب ما از بخش نیو سورس استفاده میکنیم. اینجا از خود سیکوال میتونیم استفاده بکنیم، میتونیم از مور استفاده کنیم، بریم تو مبحث دیتابیس هامون و اونجا سیکوال رو سرچ کنیم، پیدا بکنیم و کانکت بشیم. خب گزینه ایه که زودتر اینجا ما بزنیم و به منبع داده ایمون وصل بشیم دیگه. خب سرور آی پی سرور رو میده، از شما میخواد دات بک اسلش یا 127.0.0.1 در از 127.0.0.1 که لوکال ماشین من بشه. بخش دیتابیستون بچه آپشنال میتونید بدید یا میتونید ندید. اگر ندید میره کل دیتابیس ها رو براتون میاره، اگر بدید فقط میره اون دیتابیس و جداول زیر مجموعش رو براتون میاره. من اینجا از دیتابیس مای ورک اسپیس هم استفاده میکنم. میگم آپشنال، اگر بدید میره همون دیتابیس و جداول زیر مجموعش رو میاره، اگر ندید میره کل دیتابیس ها و جداول رو براتون میاره. البته که شما از بخش دیتابیس ها میتونید خودتون محدود بکنید که یوزر ورودیتون به کدوم یکی از این دیتابیس ها دسترسی داشته باشه. بخش مود کانکشنیتون هستش، خب به صورت یا ایمپورت هستش یا به صورت دایرکت کوئری. بخش ایمپورت اطلاعات رو کپی میکنه و توی نرم افزار قرار میده که خب شما میتونید به صورت کامل ETL داده ها رو داشته باشید. اما دایرکت کوئری چه زمانی استفاده میشه؟ اگه حجم اطلاعاتتون بالای 600 گیگ 800 گیگ هستش و کندی خاصی توی ETL داده ها میبینید و اذیت کننده است، میتونید بذارید دایرکت کوئری. دایرکت کوئری حجم PBX پایین، سرعت فراخوانی بالا، اما ETL محدود رو بهتون میده. اینو یادتون باشه. تو بخش ادوانس آپشن شما میتونید کد کاستومایز شده TSQL بنویسید برای محدود کردن دیتای ورودیتون. اگر میخواید TSQL بنویسید که محدود بکنید، که تو ویدیو بعدی بچه ما قراره در موردش کامل صحبت بکنیم، اینجا حتما دیگه دیتابیس رو باید بزنید. دیتابیستون دیگه آپشنال نیست. خب ما اینجا میام اوکی رو میزنیم، میره وصل میشه به دیتابیسمون. اولین گزینه میگه اتنتیکیشن تو مشخص کن. ویندوزی میخوای، یوزر ویندوزی میخوای، یوزر پسوردی میخوای، دیتابیسی تعریف کردی یوزر دیتابیسی، یا نه یوزر روی مایکروسافت اکانت هست و من باید برم از اونجا شماره اعتبار سنجی بکنم. خب ما دیتابیس یوزر دیتابیسی داریم و گزینه‌ای که فعال کردیم. خب من با یوزر دیتابیسی وصل میشم، میرم و همون مای ورک اسپیس رو فراخوانی میکنم. کانکت رو که میزنم اینکریپشن ساپورت میده که همه چی اوکیه، کپسوله است، نگران نباشید. میره همون جداول رو برای من میاره. صفحه همون صفحه نویگیتوره که تو ویدیو قبلی دیدیم برای ورود اطلاعات اکسل. با هم دیگه دیدیم یک فایل اکسل سامپل سوپرس رو آوردیم. اینجا کلیک میکنیم و خیلی و اوکی رو میزنیم، میره برامون دیتا رو ایمپورت میکنه. بچه‌ها سرعت فراخوانی اطلاعات از دیتابیس ها خیلی بالاتر از فایل هست، اینو یادتون باشه. خیلی سرعت فراخوانی
بالاتری داره، به روز رسانی های بهتر و راحت تری داره، چون فایل های اکسل رو شما باید جای قرار بدید که خود پاور بی آی واسه به روز رسانی هاشون چه حالا به صورت اینکریمنتال رفرش باشه یا فول رفرش باشه باید دسترسی داشته باشه توی شبکه بهش، که اونم خب باز مشکلات خودشو داره. وقتی رو دیتابیس باشه دیگه اون مشکلات وجود نداره. ولی ما هر جفتشو میگیم. ما یعنی شما توی پروژه یک فایل اکسل دارید، یک فایل سیکوئل داری یا اوراکل داری، میخوای به روز رسانی های داشبوردتون به صورت اتوماتیک مثلا توی پریود زمانی انجام شه، اونو کامل براتون توضیح میدم. اگر این ویدیو برات کارآمد بود ممنون میشم لایک، کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکنید.